اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و لعنة الله علی اعدائهم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین. سلام و صلوات و درود و رحمت و خیرات و مغفرت و برکات الهی بر همه شما عزیزان. ما چون وقتمون کمه، امروز هم فقط فرصت داریم، اونجوری که شایسته این جمع هست و لازم هست نمیتونیم همه مباحث رو مطرح بکنیم. برای همین یه مقدار سرعت بحثمون رو ناچاریم که بیشتر بکنیم. خب این نکته رو عرض کردیم که ساختار وجودی انسان به خاطر اینکه در بخش انسانی فقط یک اله داره و هدف خلقتش هم خلیفت اللهی هست، این گونه میطلبه که جز الله و متخصص معصوم کسی او رو راهنمایی نمیتونه بکنه. هرچند در مورد هر سیستمی طبق اصل اصالت تخصص گفتیم که در 4 مرحله تعریف، راه اندازی، بهره برداری و اصلاح و تعمیر بعد از خرابی، اساساً عقل حکم به مراجعه به سازنده و یا نمایندگی مجاز رو میده. در مورد انسان هم همینطور هستش. یعنی انسان در مورد خودش به عنوان پیچیده ترین مخلوق الهی که هم جسماً پیچیده ترین مخلوق هست و هم روحاً پیچیده ترین مخلوق هست، خداوند موجودی از نظر جسم و روح پیچیده تر از انسان نیافریده. در این مورد که پیچیده ترین هست، هم حکم عقل همونه، یعنی مراجعه به سازنده و متخصص معصوم یا نماینده مجاز. در غیر این صورت کار هر چه که باشه غیر تخصصی است، جاهلانه است و بی عاقبت و بد عاقبت هستش. خب از اینجا کارکرد دین یعنی همین. دین یعنی مجموعه هدایت‌های تخصصی که به وسیله خداوند تبارک و تعالی از طریق وحی و نمایندگان معصوم به انسان ارائه میشه. برای چی ارائه میشه؟ برای تنظیم روابط انسان با دنیا و ایجاد سعادت برای حیات جاودانه. این تعریف دین هستش. وقتی میگیم سعادت یعنی شاخصه های سعادت دنیایی رو فراهم میکنه، جمادی، گیاهی، حیوانی، عقلی و نیازهای فوق عقلی. هر 5 بخش رو به شکل متعادل و متعالی رشد میده دین. این برای کارکرد دین این هستش که بتونه همه ابعاد وجودی انسان رو به شکل متعادل و متعالی تغذیه بکنه، تقویت بکنه و مدیریت بکنه. این کارکرد دین هستش. خب شرطش چی هست؟ شرطش حاکمیت معصوم هستش. یعنی متخصص معصوم باید بتونه حکمش نافذ باشه در جامعه. اگر حکمش نافذ نباشه، اون مفسر قرآن هم هست، مجری قانون اساسی الهی یعنی قرآن کریم هست، اگر تمکین نداشته باشه امکان پذیر نیست. بنابراین هیچ چیزی در نظام انسانی مهمتر از تمکین معصوم نیستش. اگر معصوم تمکین داشته باشه، در قدرت داشته باشه، میتونه انسانها رو به بزرگی خودش تعریف بکنه. دیروز گفتیم که ما 2 نوع مصیبت در زیارت عاشورا طراحی شده. زیارت عاشورا منشور زندگی یک انسانه، یعنی با بخش فوق عقلانی تنظیم شده. آرزوها، آرمانها، هدفها بر اساس بخش دنیایی اصلا تنظیم نشده. و برای همین کسی که بلوغ انسانی نداره، بخش فوق عقلیش بلوغ نداره، زیارت عاشورا رو خیلی دقیق نمیتونه متوجه بشه. مفاهیمش مفاهیم قابل درکی نیست برای کسی که بلوغ انسانی نداره. مثلا مفهوم انتقام
متوجه نمیشه. چون انتقام رو شما ببینید در خب گفتیم مختار گرفته، حالا این چه انتقامی هست که باید بگیریم؟ انتقام حضرت. 2 انتقام خودم، ان یرزقنی طلب ساری، انتقام خودم. یا اصلا روزی، ان یرزقنی، روزی، مفهوم روزی، انتقام روزیه که نصیب هر کسی هم نمیشه. ان یرزقنی این خیلی مهمه که حالا انشالله تو تلی مباحث توضیح خواهیم داد که چرا روزی میشه این، و روزی عظیمی هست که یک نفر بتونه در جریان انتقام قرار بگیره. چون اگه کسی در جریان انتقام قرار بگیره، علی علیه السلام فرمود با من و هم درجه منه. این شوخی نیست یک کسی رو علی علیه السلام اینجوری در مورد سخن بگه اگه کسی بیفته تو مجرای انتقام، با من و هم درجه من محشور خواهد شد. خب یک مصیبت گفتیم، مصیبت عظیم هست که همون جنایت هایی هست که در طول مدت به این 13 تا معصوم بلکه 14 معصوم وارد شده. اما یه مصیبت هست، مصیبت اعظمه، یعنی از عظیمم بالاتر هستش و اون حذف متخصص معصوم از حاکمیت بر جامعه است که در اول زیارت عاشورا ما این رو خیلی مد نظر میگیریم. فلعن الله امة دفعتکم عن مقامکم و ازالتکم عن مراتبکم التي رتبکم الله فیها. این مصیبت اعظمه. اهل بیت همیشه حاضر شدن به مصیبت عظیم تن بدن تا مصیبت اعظم اتفاق نیفته. یعنی برای جلوگیری از مصیبت اعظم، مصیبت عظیم رو پذیرفتن. این خیلی مهمه. شما در نظر بگید از فردا اعلام کنن توی جامعه اساتید دانشگاه حق ندارن برن سر کلاساشون، یعنی فردا، و معلمان حق ندارن برن سر کلاساشون. تو اجتماع انقلاب میشه، یعنی قطعاً که انقلاب میشه تو کشور. مردم قیام میکنن. یعنی چی استاد نتونه بره کلاس تدریس؟ بچه رو معلمان رو ببرن. هم متخصصن، این تخصص رو ممنوع. پزشکان نرن بیمارستان ها، تو ببین چه اتفاقی میفته. این دقیقاً همین فاجعه اتفاق افتاده. یعنی متخصص معصوم از اینکه بالا سر فرزندانش باشه و بالا سر امتش باشه محروم شده. ولی بدبختی این هستش که شیعیان اون برخورد لازم رو نکردن. نه اون موقعی که معصوم بینشون بود ازش لیاقتش رو داشتن، ازش حفاظت کردن، محافظت کردن، حمایت نکردن از معصوم. اون موقعی هم که رفتن باز اون کاری که باید انجام میدادن ندادن. موقعی هم که 1180 سال 1200 سال معصوم نیست، باز میبینید شیعیان هنوز دردی احساس نمیکنن. یعنی دردش نمیاد که امام بالا سرش نیست، متخصص بالا سرش نیست. دردش نمیاد که داره آک وارد برزخ میشه. هیچ کدوم از قوای انسانیش راحت شکوفا نمیشه و داره توی مدرسه بدون استاد معطل اونجا. مثل به شما بگم آقا شما استاد نداریم دانشگاه، میگه خب اب نداره، فضای دانشگاه فضای قشنگه، چمنش خیلی خوبه، میریم فوتبال بازی میکنیم، میشه کمال جمادی. دانشگاه زمین چمن داره دیگه، میگیم بریم اونجا انجام بدیم. اون دانشجو هم که هستن اونجا، دخترها هستن، پسرها هستن، میریم با هم آشنا میشیم، صفا میکنیم، ازدواج میکنیم با هم دیگه. بعد میگه آقا اینجا جای درس بوده، اینجا اصلا برای درس ساخته شده. اینجا میگه خب اونجا بوفه هم که داره و رستوران هم که داره، میریم اونجا. بعد حالا میگیم آقا پس علم چی؟ میگه خب کتابخونه داره، میریم اونجا درس کتابخونه. ما استاد کلاس اینا هیچ کس کاری نداره اصلا. یعنی ما از دانشگاه همین رو اکتفا کردیم. برای همین این حماقت اتفاق افتاد که متخصص معصوم حذف شد. بعد از حذف متخصص معصوم هم کسی دنبالش نرفت که بیاد بر این مسئله رو حلش بکنه. در اسلام به هیچ چیز بیش از این اهمیت داده نشده. یعنی این که حتما متخصص معصوم باید بالا سر جامعه باشه تا عموم مردم جهان بتونن از نعمت معصوم استفاده کنن و قواشون شکوفا بشه. الان جنایتی که اتفاق افتاده این هستش، این 8 میلیارد که بچه های امام زمان هستن و حضرت با همهشون رابطه وجودی داره، به شدت دوستشون داره، این 8 میلیارد آدم دسترسی به امامشون و متخصص معصوم ندارن و زندگیشون در حد کمالات جمادی، گیاهی، حیوانی و نهایتا کمالات علمی تلف میشه و هیچ وقت به شکوفایی بخش انسانی نمیرسن اینها. یعنی نه الهشون رو میشناسن و نه ربشون و نه تربیت میشن.
تربیت انسانی نمیشن، در همون حد میمونن و دیگه از بین میرن. این خیلی دردآوره. ما الان مثلا بگیم آقا مثلا در فلان دریاچه یا در فلان دریا مثلا 50,000 قطعه ماهی تلف شد، هممون ناراحت میشیم. یا بگن در فلان جنگل مثلا حیوانات جنگل سوختن از بین رفتن، همه خیلی به قصه میخوریم. ولی وقتی که میگن آقا چند میلیارد آدم دارن 20 صاحب هستن، مربی بالا سرشون نیست، یتیمن، پدر بالا سرشون نیست، خیلی افراد اذیت نمیشن. چرا؟ چون عادت کردن به فضای زندان، عادت کردن به همون فضای کمالات جمادی، گیاهی، حیوانی و فکر کردن زندگی یعنی همینی که الان رو کره زمین داره جریان داره، همین، یعنی پول در بیاریم، ازدواج کنیم، بزرگ شیم، بچه دار شیم، پدر بزرگ، مادر بزرگ، بعدم بمیریم. زندگی یعنی این. خدا هدف خلقت این بوده که ما بیایم رو زمین همین کارا رو بکنیم، درس بخونیم، نمیدونم، همین این کارا، این زندگیه. در حالی که اصلا این معنای زندگی و حیات چیز دیگه ایه. دیروز تو همین آیات قرآن خوندیم یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. اجابت کنید خدا و رسول اون موقع که شما رو دعوت میکنن به چیزی که اون چیز به شما حیات میده. او یه حیات جدیده، حیات بخش پنجم هست، حیات انسانیه که بی نهایت زیبا، لذت بخش و قدرت آفرینه. و ما از این حیات بخش پنجم خیلی ها تو کره زمین محروم هستن، خیلی ها محروم هستن. بنابراین خداوند تمام از اول هم انبیا و هم ائمه اصرار داشتن که بتونن شرایط رو به گونه‌ای فراهم بکنن که همه مردم زمین بتونن از این امکانات استفاده بکنن. لذا قرآن میفرماید هیچ ما من قوم الا والله هاد، هیچ قومی نیست مگر اینکه خداوند برای اون هادی فرستاد، پیغمبر فرستاد. لکل قوم هاد، هر قومی هادی دارن براشون فرستاد تا اینا یاد بگیرن که چجوری زندگی بکنن. خب این داستان خیلی مهمی هستش که از اول انبیا آمدند که بشر رو با الهشون آشنا بکنن. این شعار همه انبیا هست در قرآن کریم که شما اله دارید، اطاعت بکنید، اتقوا الله و اطیعون، اطاعت کنید منو، من فرستادم خدا هستم. و هیچ پیغمبری بدون معجزه نبود، همه پیامبران بدون استثناء بینات و معجزه داشتن، تمامشون، تا مردم قانع بشن که بابا این از طرف خداست. اما مستکبرین، کافرین، مترفین، مسرفین تو منافعشون نمیدیدن، با اینکه یقین داشتن که این پیغمبر خداست، در منافع دنیاییشون نمیدیدن که زیر بار اینها برن. استکبار اساساً ذاتیش این هستش که زیر بار کسی نمیره، اصلا کسی رو به عنوان بالاتر از خودش، حتی خدا رو، چه برسه انبیا رو، بالا دست خودش نمیتونه بپذیره، به هیچ وجه نمیتونه بپذیره. اونجایی که منیت هست، مثل شیطان با اینکه خب 6000 سال عبادت کرده، اعتقاداتش کامل، خدا رو کاملا یقین داره، قبول داره، قیامت، اصول دین شیطان کامله دیگه. قرآن از زبان شیطان نقل میکنه. شیطان هم نبوت رو قبول داره، هم پیامبری رو قبول داره، هم خدا رو قبول داره، هم قیامت رو قبول داره. اما چه مشکلی هست که نمیتونه قبول کنه زیر بار خدا بره؟ ابا و استکبر. حسادت یه بیماری هست که انسان وقتی حتی با خدا هم روبرو هست نمیگذاره انسان زیر بار حرف خدا بره. همین اولین گناه حسادت و تکبر. این خود بزرگبینی، خود برتربینی اجازه نمیده حتی انسان زیر خدا رحمت کنه. استاد ما آیت الله مجتهدی رو همیشه ما میگفتش که انسان وقتی که روی این دنده میفته حتی اگه خدا هم بهش بگه قبول نمیکنه، زیر بار خدا هم حتی نخواهد رفت. لذا و جحدوا بها و استیقنتها انفسهم ظلما و علوا، با اینکه یقین داشتن که این حرف درستی، جحدوا بها، باش مخالفت کردن.
ما که میدونستن اینا انبیا هستن، نبی هستن، ولی زیر بار نمیرفتن. استکبار اینجوری وقتی میاد سراغ انسان خیلی خطرناکه، خیلی خطر. عادت به دنیا طلبی، دنیا دوستی، این چیزا، علو. شما نکنید سخت‌ترین دشمن پیغمبر که در روایت ما داریم که وقتی که این قیامت میشه میگن پیغمبر اومده تو رو از عذاب نجات بده، میگه نمیخوام ببینمش اصلا پیغمبر رو. این آدم ابو جهل و ابو لهب اینا رو در روایت داریم. خود این میگه من میدونم این پیغمبر خداست، ولی من نمیتونم اینو به سیادت قبول بکنم. من نمیتونم دست از لذتام بردارم اینو قبولش بکنم. این داستان استکباری است که همیشه در مقابل انبیا وجود داشته که حالا مبسوطشو من در همین کتابی که انشالله هفته آینده چاپ میشه به نام تمدن نوین، آینده حتمی و نزدیک جهان، و همچنین کتاب بعدی که ظهور و سقوط تمدن هاست، مفصل این داستان رو دونه دونه انبیا رو و امتاشون و جریان استکبار رو درباره این انبیا همه رو مفصل و خصوصیتشون و فرهنگشون رو کلا اونجا توضیح دادم. لذا همه انبیا مأمور بودن که تلاش کنن برای آینده ای که همه انسان ها بتونن از نعمت وحی و نبوت و رهبری متخصص معصوم استفاده کنن. این امر کامل همه انبیا دنبال این بودن و اگر هم موفق می شدن یه جای حکومت تشکیل بدن، حکومت تشکیل می دادن. مثل داوود، مثل سلیمان، مثل یوسف، مثل ذوالقرنین، مثل حتی تمدن‌های دیگر رو هم اونا تسخیر می‌کردن. مثل سلیمان که ملکه سبا رو به راه آورد و مسلمان کرد، اون تمدن رو تونست یه تمدن الهی خوب از هر دو تا تمدن درست بکنه. تلاش کردن اینا تو سطح جهان بتونن رو کره زمین دین و دینداری رو حاکمیت بدن بهش، اما بالاخره استکبار هم وجود داشت. برای همین همه انبیا مأمور بودن که تمام امتهای خودشون رو بر اساس آینده تربیت بکنن. این چند تا خاصیت داره، یعنی هر پیغمبری در هر زمان اومد یه مسئله رو مطرح کرد و اون که یه آینده ما در پیش داریم، هممون باید برای اون آینده تلاش بکنیم. کار ما کار جغرافیایی نیست. این چیزیست که همه انبیا به بچه‌ها به دور و بریای خودشون تذکر میدن که ما کار جغرافیایی نداریم مال این منطقه. باید آینده رو بسازیم، همه باید تلاش بکنیم آینده ساخته بشه. این چند تا خصوصیت داشت. یکی این که امید و زنده نگه می‌داشت، چون آینده‌ای که قرار بیاد رو اینا بشارت میدادن. حتی کسی که قرار این آینده رو تحقق بده، یعنی پیامبر اکرم و منجی آخرالزمان رو اینا معرفی میکردن. و نکته بعد این هستش که از این مهمتر که اینا امید درشون ایجاد میشد این بود که امتها با تلاش برای آینده سهیم میشن در اون آینده. این خیلی خیلی مهمه، اینو خواهش میکنم دقت کنید. وقتی انسان نیتش به یک امر مقدس و بزرگ تعلق میگیره و برای کاری نیت میکنه و روحش با یک عملی پیوند میخوره، حتی دیگه اگه موفق نشه اون عمل رو انجام بده، خدا براش حساب میکنه. یه اصله. اگر یک کسی به کار دیگران راضی باشه، چه کار خوب چه کار بد فرقی نمیکنه، خداوند اون کار خوب یا بد رو در نامه عمل اینم مینویسه. الراضی، حدیثش هم بخونم براتون از امیرالمومنین علیه السلام، الراضی به فعل قوم که داخل فیهم معهم. کسی که راضی هست به کار یک گروهی مثل کسی است که داخل همون گروه بوده و با اونا محسوب میشه. مهم این است که تو آرزوت این است با کیا زندگی بکنی، با کیا مشهور بشی، تو سبک زندگیت با کیا باشه، زندگیت با کیا باشه. این خیلی مهمه. آرزوی حیات چه جور حیاتی رو داری. یه موقع ممکن است یک کسی نماز بخونه اما حسرت بی‌نمازا رو بخوره. در روایت داریم بی‌نماز محشور میشه روز قیامت، چون اصلا این دوست نداشته اصلا این نمازا رو بخونه، قلبش هم دریافت نمیکنه، تأثیری هم نداره. یا حجاب رو رعایت میکنه اما آرزوی بی‌حجاب ها رو داره، حسرت بی‌حجاب ها رو میخوره.
ما دوست میگه به یه جای کاشی ما رفتیم زندگی میکردیم که مجبور نبودیم اینو رعایت بکنیم، این همونجوری اوریانه، چون این راضیه به اون فعل. این رضایت قلبی شرط انسانه. برای همین نیت غیر از آرزوه. آرزو هوسه، یه موقع ممکن درست در بیاد، یه موقع ممکن درست در نیاد، آرزوه. اما نیت اینجوری نیست. لذا خداوند تبارک و تعالی انسانها رو بر اساس نیاتشون روز قیامت محشور میکنه. یحشر الناس علی نیاتهم یوم القیامه. امام صادق علیه السلام فرمود مردم روز قیامت بر اساس نیت‌هاشون محشور میشن. نیت یعنی که تو آرزو داشتی چیکار بکنی، دلت چی میخواسته، همون رو پات مینویسن. لذا امام رضا علیه السلام فرمود روز قیامت که میشه، نامه عمل مؤمن رو که میارن، اولین چیزی که به مؤمن رو نشون میدن گناهاشه. میگیم وقتی که گناه ها رو میبینه یرتعش و فرائسو، مؤمن وقتی نامه عملش رو میبینه گناه ها رو، تمامش اندامش به لرزه میفته از شدت خجالت و ترس، ولی خداوند نامه اعمال خیرش رو بهش نشون میده. تا نامه اعمال خیر رو میبینه آروم میشه، آروم میشه، خوشحال میشه. بعد یه جمله داره اونجا، این خیلی مهمه، این جمله میفرماید که حلمو، بیارید نامه اعمالی رو که این انجام نداده. این به قول منطقی ها یه پارادوکس داره، این یه تناقض داره. میگه نامه اعمالی رو که انجام نداده بیارید. خب اگه انجام نداده دیگه نامه عمل معنا نداره، من که چیزی انجام ندادم. ولی این که میگه بیارید، این دیگه چه معنایی داره؟ خب من انجام ندادم، ولی میگه نامه اعمالش رو بیارید، اون اعمالی که این انجام نداده. بعد نسبتش با من چیه؟ امام رضا میفهمد یه نامه عمل بهش نشون میدن، این میبینه پر از کارهای عالی و خیر تو این نوشته و قسم میخوره خدایا به عزتت قسم که میدونی که من هیچ کدوم این کار رو انجام ندادم. فقط بله شما انجام ندادید، ولکن نویتم فکتبناها، نیت داشتید ما نوشتیم براتون، اگه میتونستید این کار رو میکردید، اگه توانش رو داشتید واقعا شما این کار رو میکردید، ما هم براتون. خیلی دوست داشتم امسال برم راهپیمای 40 ولی خب نشد، نمیتونستم، مریض شدم، کرونا گرفتم، نمیدونم همسرم اجازه نداد، نمیدونم ادارمون مرخصی نداد، ولی واقعا اگه این موانع نبود این میرفت 40. دوست داشتم امسال برم حج، اگه پول داشتم واقعا یه فیش آزاد میخریدم میرفتم. راستم میگه، یعنی مسجد بیاد دستش میره این کارو میکنه. الان دوست دارم برم 40 پول ندارم، تا پول میاد دستش میره هم خرج بکنه، نه اینکه بگه تا الان پول میاد دستش بگه خب حالا پولی میاد دستم برم یه یخچال بخرم، برم اینم فلان چیزو بخرم. نه، واقعا میره میخره، میره سفر رو هزینه سفر میده. دوست دارم به چند تا جهیزیه کمک کنم، چند تا عروس، چند تا داماد. دروغ نمیگه واقعا، وقتی پول میاد دستش میره همون پول هزینه میکنه برای نیازمندان. این داره راست میگه. یه آقایی، شاید این داستانی که میگم مال 10 سال پیشه، این سالی 1 میلیارد، 10 سال پیش سالی 1 میلیارد تومان برای فقرا هزینه میکرد. بعد بهش گفتن چجوری تو سالی 1 میلیارد؟ گفت من جوون که بودم به خدا گفتم خدایا هر چی بدی نصف. خدای ما یکی از اسماء خدا رفیق دیگه، خدا رفیق هم هست، میتونی با رفیقت باشه. انقدر خدا رفیقه که تو میتونی نذر کنی، نذر مال 2 تا رفیقه، عهد کنی این خدایا بیا با هم بزن قدش، با هم یه قراری بذاریم. خدا میگه باشه بیا با هم قرار بذاریم این کارو بکن. قبول میکنه خدا. روابط رفاقتی، روابط صمیمانه 2 نفره رو خدا میپذیره، قرارای 2 نفره رو میپذیره. خیلی حرفه ها، رفیق خدا یعنی باهات کنار میاد، مدارا داره، باهات حال میکنه، باهات صفا میکنه، باهات 2 نفری با هم یه قراری بذارید. گفتم به خدا گفتم خدا بین من و تو هر چی دادی نصف. گفت خدا داد. بعد من رفتم 50% رو دادم به فقرا، همون که جوان بودم. دوباره داد، من دوباره دادم. الان رسیده به سالی 2 میلیارد.
2 میلیارد خدا من درآمد دارم، 1 میلیاردشو میدم برای خدا. اون پای قولش وایساد، ما هم پای قولمون وایسادیم. این خداه. نیت یعنی این، یعنی که راست بگی. من دوست دارم نماز شب بخونم، اما خب مثلا مریض شدم نشد، خواب موندم، دوست داشتم برم حرم امام رضا، خب خیلی دلم بر امام رضا تنگ شده بود ولی خب نشد. یه معلمی میگفتش، تعریف میگه خودش برای من، میگفت من خیلی دلم بر امام رضا تنگ شد، گفتم که یا امام رضا بطلب من بیام حرم شما. گفت آموزش پرورش مسابقه گذاشت، بلیت رفت و برگشت با هواپیما به مشهد افتاد به اسم من. گفت نرفتم، تنبلی کردم نرفتم. بعدم همش حسرت میخوردم، سال بعدم هم میگفتم که دیدی نشد، منم نرفتم اینا، کاش که دوباره یه بار بشه من بتونم برم مشهد. گفتش که زد و دوباره مسابقه گذاشتن، دوباره بلیت به اسم من در اومد. بازم نرفتم، بازم تنبلی کردم نرفتم. وضع اینجوری هستن همش 6 سال نرفته، حرم امام رضا نمیطلبه. یه دروغ بزرگه. در روایت داریم شما به محض اینکه دلتون تنگ شد، معناش این است که دل ما تنگ شده و داریم خبرت میکنیم، پیامک داریم میدیم به قلبت، پاشو بیا. این حتمیه. یعنی اگه افتاد تو دلت پاشم برم امام رضا، ولکنه اول من المذکور و ثانی من الذاکر. همیشه معشوق اول یاد میکنه، بعد ما اجازه داریم یاد بکنیم. این اگه یه دفعه مثلا آره من دلم خواست پاشم برم مشهد، دلم خواست نیست، دلش خواست، افتاد تو دلت، صدات کرد پاشو برو. همیشه ذکرم همینطوره. شما وقتی که دست میکنید جیب تسبیح در میاد داری ذکر میگی، امام صادق میگه خدا هوس دلتو میکنه، بعد به دلت میگه ذکر بگو، بگه پاشو بیا نماز بخون، پاشو بیا قرآن بخون. همیشه از معشوق حرکت اولیه. هو الاول، یکی از مصادیق هو الاول در عشق این است که عشق از خدا شروع میشه همیشه. این خیلی خیلی اصل مهمیه. عشق معشوقان ولی افزونتر است، لیلی از مجنون بسی مجنونتر است. این اصله، لیلی از مجنون بسی مجنونتر است. میگفتش دفعه بعدم بلیت هواپیما افتاد به اسم من، نرفتم. سال سوم داداشم بلغارستان زندگی میکرد، زنگ زد بچه تابستون پاشید بیاد اینجا بریم یه ذره عشق و حال کنیم. گفت ما هم خوشحال پا شدیم رفتیم ترکیه و از ترکیه هم رفتیم بلغارستان و رسیدیم بلغارستان خونه داداشم و شب من خوابیدم، یه به امام رضا اومد خوابم. اومد فقط بهم یک کلمه گفتش که اینجا دورتر بود یا مشهد، و بعد رفت. یک کلمه گفت امام رضا اومد خوابم، گفت اینجا دورتر بود یا مشهد. یعنی میخواد بگه تو داری بهانه میکنی. این اسمش نیت نیست. نیت یعنی صدق داره. یعنی وقتی بلیت افتاد بهت پاشی بری همه کاراتو تعطیل کنی. ما خیلی وقتا خدا صدامون میکنه، حتی نصف شب صدامون میکنه، بیدارمون میکنن فرشته ها برای حرف زدن با خدا. نمیخوایم حرف بزنیم با خدا. امام رضا، امام زمان، کربلا خیلی صدامون میکنن ولی جواب از ما نمیشنون، چون ما مشغول این 4 بخش هستیم. مشغول این 4 بخشیم. وقت خدا و اهل بیت و امام زمان و مناجات و خلوت و میکده و اینجور چیزا رو نداریم ماها، لذا محروم میشیم. ولی نیت اینه. انبیا که اصحاب خودشون تربیت میکردن از این جهت بود که وقتی یه پیغمبری که مثلا زمان حضرت موسی، پیامبران بنی اسرائیل، اونها برای آینده تلاش میکردن، تمام اعمال خیری که آینده ها و صالحین دارن تا ظهور امام زمان به منجر بشه و بعد از ظهور در نام عمل اونها هم هستش. برای همین هم موقع ظهور اصل رجعت رو ما داریم دیگه. رجعت انبیاء گذشته هم میان، خیلی هاشون امتهایی هم میان که ببینن نتیجه کارهاشونو، هم خوبا هم بدا. این یه اصل مسلم قرآن نیست. خب پس اونی که خیلی مهمه بحث آینده است. در اسلام هم خداوند تبارک و تعالی آیات بسیار شگفت انگیزی رو اختصاص داده برای بحث آینده جهان که چندین بشارت داده در مورد آینده جهان که من بعضیشو بخونم براتون. خیلی مهم است، خواهش میکنم دقت کنید چون اینا دقیقاً کاربرد روزانه برای ما داره.
الان برای ما کاربرد داره. یک، سوره انبیاء آیه 105 و 106 ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون. ما در زبور بعد از تورات گفتیم که زمین از آن بندگان صالح ما خواهند بود. و بعد یه تیکه داره، این تیکهش خیلی مهمه، میفرماید که ان فی هذا لبلاغا لقوم عابدین. اینو گفتیم برای اینکه یه پیامی باشه برای هر عبادت کننده، هر اهل دینی این پیام داره درش، لبلاغا. اونجا گفتیم که زمین از آن بندگان صالحه. خب پیامش چیه؟ این که جریان حرکت بندگان صالح در زمین هیچ وقت نابود نمیشه. یک. دو، در آخر زمان صالحین اونقدر زیاد خواهند شد. دقت کنید، در آخر زمان صالحین اونقدر زیاد خواهند شد که زمین رو به ارث میبرن. ارث کی اتفاق میفته؟ بله، بعد از فوت. کی فوت میکنه؟ بعد یه مرگی اتفاق بیفته، زمین به ارث برسه. یعنی مالکین زمین، حاکمان زمین فوت میکنن، از بین میرن و وارثین به ارث میبرن زمین رو. باید اتفاق بیفته. این خوب دقت کنید، خیلی کلمات دقیقه تو این آیه. اونا باید نابود شن تا وارث بتونه به ارث ببره. کیا به ارث میبرن؟ صالحین به ارث میبرن. صالحین به ارث میبرن. یعنی آخر زمان صالحین اونقدر زیاد میشن، اونقدر قدرتمند میشن که میتونن برای اون تمدنی که حاکم بر زمین هست مرگ بیارن، نابودی بیارن و اونها رو نابود بکنن و زمین رو چیکار کنن؟ به ارث ببرن. میگه این پیام داره برای شما. بعد میفهمد ان فی هذا لبلاغا لقوم عابدین. برای هر عبادت کننده و اهل دینی این پیام درش هست. خب برای ما پیامش چی هستش؟ پیامشو بگم. پیامشو من از قول رهبری میخونم، چون در بین مفسرین حتی این ربطی به رهبر بودن ایشون نداره. این بخش حکمت ایشون هست و تسلط فوق‌العاده‌ای که ایشون به قرآن دارن. ایشون خیلی زیبا این آیه رو تفسیر کرد. فرمود عابدین و اهل دین اگر فهم آیه، خیلی دقت کنید، عابدین و اهل دین اگر فهم آینده نگرانه به دین نداشته باشند اصلا دین را نفهمیده اند. دینداری، دقت کنید، دینداری یعنی نگرش مثبت به آینده و حرکت به سوی آن در یک حرکت سازنده رو به جلوست. این دینداری. دینداری یعنی آینده نگری و آینده سازی. بنابراین در قیامت افراد به اندازه نقشی که در ساختن آینده دارن محشور میشن، نه مقدار عملی که در حال خودشون دارن انجام میدن. اینکه الان تو چقدر نماز خوندی، چقدر روزه گرفتی، چند تا حج رفتی، چند تا نمیدونم زیارت کردی، این نمیتونه ابدیت یک انسان رو پر بکنه. این انقدر عمل نیست اگه تازه با اخلاص انجام شده باشه. حتی اگه با اخلاص انجام شده باشه انقدر نیست که بتونه حتی شب اول قبر ما رو پر کنه. تا ما تا قیامت هم اونجا میخوایم زندگی کنیم دیگه، توشه لازم داریم. چه برسه بخواد قیامت 50,000 ساله رو پر کنه، ابدیت رو پر کنه. امکان نداره. انسان فقط با نیتش میتونه ابدیت رو پر کنه، نه با عملش. اینو خواهش میکنم دقت کنید. نیت‌های صادقانه یک انسان باعث میشه انسان بتونه آینده رو پر بکنه، با عمل نمیشه. لذا میگه ان فی هذا لبلاغا لقوم. آقا فرمودن چی؟ فرمودن دین یعنی دینداری، یعنی نگرش مثبت به آینده و آینده سازی. پس شما به اندازه که در آینده نقش دارید، آینده چیه؟ حکومت امام زمان. به اندازه که مهدوی هستی در حکومت امام زمان نقش داری، در دولت، تشکیل دولت کریمه تلاش میکنی، اجر داری و سهیم هستی و بهره آخرتی داری. البته با شرط چی؟ با شرط تقوا، با شرط اخلاص و تقوا. این خیلی مهمه که انسان باید تلاش بکنه برای این آیه رو خیلی دقت بکنید که خیلی مهمه این معنایی که این داره. اینجا توضیحات مفصل و جذابی داره. این
که من دیگه در خود کتاب آوردم. داستان زیادی تو این زمینه ما داریم که حالا امام باقر فرمود صالحین، دقت کنید، فرمود صالحین هم اصحاب المهدی فی آخر الزمان، اینا یاران مهدی در آخر الزمان هستند. امام باقر علیه السلام فرمود و که میان و این کار رو انجام میدن. پس ببینید آخر الزمان باید صالحین اونقدر زیاد بشن که بتونن حاکمیت زمین رو نابود بکنن، یعنی تمدن‌های حاکم بر زمین، تمدن استکباری رو نابود بکنن و بعد بتونن تا برای امام زمان زمین سازی بشه. این خیلی مهمه، خواهش می‌کنم به این توجه بکنید که حالا این رو توضیح دادیم. میریم سراغ آیه دیگه. هر آیه مباحث شیرینی در روایت داره که بعد دیگه الان نمیرسم بگم براتون. دو، و نرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض و نجعلهم ائمة و نجعلهم الوارثین. ما اراده کردیم، دقت کنید، تو بخش اول زورگویی بود، تو بخش اول قدرت نمایی بود، یادتون نره ها. وارث که میگه یعنی قدرت، یعنی باید یک کسی بمیره تا یک کسی چی بشه؟ به ارث ببره. این اختیاری هم نیست، یعنی باید بمیرانیش تا وارثش بشی، باید بکشیش ارث به ارث ببری زمین رو. این مفهوم درگیری داره، مفهوم جنگ داره، مفهوم آخر الزمانیش خیلی مهمه. باز اینجا همینطور و نرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض، ما اراده کردیم که منت بگذاریم بر کی؟ کسانی که در زمین به استضعاف کشیده شدن. و نجعلهم ائمة و نجعلهم الوارثین، باز وارث اومده. اینا رو ما امام قرار میدیم بر زمین، امام زمین قرار میدیم و وارث قرار میدیم. حضرت فرمود امام زمان علیه السلام هست، در روایتش هم اینجا آوردیم که اون کسی که مستضعف هست، مستضعف در اینجا مراتب داره و بالاترین مستضعف در روی زمین آقا امام زمان علیه السلام هست که 1200 سال به استضعاف کشیده شده، نمیتونه بالا سر بچه هاش باشه، دست بالا سر امتش باشه، ضعیفش کردن آقا رو، اجازه حاکمیت بهش نمیدن. لذا میگه ما اراده کردیم که اینها رو امام قرار بدیم و وارث قرار بدیم، یعنی باز درگیری داریم ما. باز در سوره، اینو توجه فرمایید، سوره قصص آیه 5. پس بازم در آخر الزمان صالحین وجود دارن، بندگان صالح هستن، مستضعفا هستن و زمین رو به ارث میارن. در مورد مستضعفین امام علیه السلام فرمود علیه السلام هم آل محمد صلی الله علیه و آله وسلم. یبعث الله مهدیهم بعد جهدهم فیعزهم و یذل عدوهم، که خداوند مهدی اونها رو مبعوث میکنه بعد از تلاش‌های زیادی که کردن، مبعوث میکنه ها، خوب دقت کنید، یعنی مهدی آخر کار میاد. فیعزهم، عزت میده خدا بهش، و یذل عدوهم، دشمنشون رو ذلیل میکنه خداوند تبارک و تعالی. حالا روایت‌های خیلی جذاب و شیرینی تو این قضیه وجود داره که الان دیگه ما نمیرسیم. سوره آیه بعدی سوره نور آیه 55. وعد الله الذین آمنوا منکم و عملوا الصالحات، خداوند وعده کرده به مؤمنین شما و کسانی که اهل عمل صالح هستن که چی؟ لیستخلفنهم فی الارض، این که اونها رو خلیفه بر زمین قرار میده، زمین رو به خلافت به اونها میسپاره. کما استخلف الذین من قبلهم، کما که قبلی‌ها هم خلافت بهشون داده بود. در دوران انبیای گذشته در پاره از مقاطع در تاریخ انبیا و پیروانشون خلیفه بودند، یعنی زمین حاکم بودن، حاکمیت داشتن. ولی یمکنن لهم دینهم الذی ارتضی لهم، خداوند غلبه میده، تمکین میده اون دینی رو که خودش دوست داره به اینها بده، اون دینی رو که خودش دوست داره به اینها بده، این دین رو میپسنده برای اینها، اونو حاکمیت میکنه این دین رو. ولی یبدلنهم من بعد خوفهم امنا، حتما اون ترسای همه اهل دین ریخته میشه و با امنیت دینداری میکنن، با ترس و خجالت دینداری نمیکنن. الان شما از مقطع ایران و بعضی از قسمت‌ها که به برکت انقلاب اسلامی آروم شدن بگذریم، هم زمان شاه شما در نظر بگیرید دیگه.
مردم تو امنیت دینداری نمیکردن، تو خجالت و ترس خیلی از مسائل دینداریشون همینجوری بود. بخاطر دینداری حقیقی کنن. ما الان حج نمیتونیم انجام بدیم، حج ابراهیمی انجام بدیم، هممون رو میکشن کما که کشتن. الان ارو ترسمون یه مراسم بیعت مشرکین محدود تو منا برقرار میکنن که اونم جای دیگه نباید سرایت بکنه، ولی میکشن، از بین میبرن، اصلا ترک کردن. شما نمیتونید حج حقیقی ابراهیمی برقرار بکنید، ترس دارید. یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، این اون معجزه هست که اتفاق میفته و خیلی شیرین و جذابه که مردم دیگه همه تو عبودیت من میفتن، دیگه هم کسی شریک من قرار نمیدن. ببین چه اتفاقی میفته. انسان ربش و مربیش رو پیدا میکنه، زیر نظر ربش و مربیش عبودیت انجام میده، به سرعت شبیه مربی خودش میشه، شریک هم دیگه نداره. برعکس الان ما الان وقتی میخوایم خدا رو رب بگیریم شرک زیاد میاد سراغمون، شرکای جمادی، گیاهی، حیوانی، عقلی زیاد میاد سراغمون، شرکای نفسی، شرکای طبعی، اینا زیاد میاد سراغ ما. ولی میگه اون موقع خیلی امنیت وجود داره، خیلی امنیت. امام زمان بیاد همه سرعت میگیرن، همه عالی با سرعت میتونن پیش برن. و آخرین روایت هم بخونم براتون. هو الذی ارسل رسوله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون، سوره توبه آیه 33. پیامبر از اول دینش اینجوری طراحی شده، یعنی دین پیغمبر جهانی و جهان شمول از اول طراحی شده، آینده ساز. هو الذی ارسل رسوله بالهدى، پیامبرش رو با هدایت فرستاد، و دین حق، که چه اتفاقی بیفته؟ که این دین جهانگیر بشه. لیظهره علی الدین کله، ولی یه جمله هم داره بازم توش جنگه. چی؟ ولو کره المشرکون، یعنی باید با مشرکین درگیر بشید. اونا کراهت دارن، اجازه نمیدن به این راحتی این دین حاکمیت جهانی پیدا بکنه، اجازه نمیدن دین پیشرفته پیغمبر حاکمیت پیدا کنه. شما باید درگیر شید تا بتونید مشرکین رو بمیرانید، از بین ببرید. با مشرکین باید درگیر شید تا این دین رو حاکم کنید بر کره زمین. اما خدا این دین رو برای همین آورده. ارسل رسوله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. در جای دیگه داره ولو کره والله یتم نوره ولو کره الکافرون. حتما خدا این کار خواهد کرد، حتما اراده کرده، ولی خب این درگیری وجود داره. یعنی خود خدا هم قبول کرده که این جنگ وجود داره، این نبرد وجود داره برای این حاکمیت، مخالفت وجود داره. اما صالحین اهل مجاهده، اهل مبارزه هستن و خودشون رو با حاکمیت تمدن کنونی درگیر میکنن. آدمای شجاع، غیور، با غیرت، نترس هستن که درگیر میکنن خودشون رو با تمدن مدرنیته و تمدن استکباری، و بعد این تمدن رو انقدر تضعیفش میکنن تا بمیروننش، تا از بین ببرن. این از امام صادق علیه السلام پرسیدن پس این آیه کی میاد؟ فرمودش که تعویل این آیه زمانی است که مهدی ما قیام میکنه. و حالا مفصل روایتاش تو این قضیه توضیح دادم. امیرالمومنین در شرح همین آیه داستان ائمه رو میگه دونه دونه، بعد میگه نهمین فرزند از فرزندان حسین این کار رو انجام خواهد داد. بعد فرمود که همون آیه رو هم میخونه ولو کره المشرکون. زیاده تو این بحث مفصلی داریم که انشالله اون رو انشالله مبسوطش اونجا خواهیم خواند. حالا سوالی که پیش میاد این هستش که نقشه خدا و اهل بیت برای تحقق این آینده چیه؟ یعنی تدبیری که خدا کرده برای تحقق این آینده چجوری اتفاق میفته؟ چون گفتن که زمین در زمان امام زمان چیه؟ پر از ظلم دیگه ها. صدها روایت ما داریم. زمین یملأ الله به الارض عدلا و قسطا کما ملئت ظلما و جورا. سوال، اگه پر از ظلم و جوره چجوری اینا میتونن حاکمیت رو به دست بگیرن؟ اگه همه جا پر از ظلمه، همه جا پر از جوره،
چجوری امام زمان میتونه بیاد؟ امام زمان که زوری که نمیتونه بکنه این کارو، چون قرار بود زور باشه. خب پیغمبر این کارو میکرد، امیرالمومنین این کارو میکرد. دار اختیاره و امام زمان بدون اختیار مردم و خواست مردم نمیاد اصلا هم خودشو تحمیل نمیکنه به کسی. 1200 سال صبر کرده تا مردم بخوانش. قرار نیست که زوری باشه. اگه قرار بود زوری باشه که همون موقع این کارو میکرد. برای چه 1200 سال مردم محروم بودن؟ میگه باید شما خودتون بخواید. شما باید خودتون به این نتیجه برسید که منو بخواید. و پس بنابراین از یه طرف پر از ظلم و جوره، از یه طرف هم امام زمان میاد و غلبه میکنه. سوال چجوری؟ این چجوریش خیلی مهمه. چجوری ممکنه وقتی که پر از ظلم و جور امام زمان در حالی بیاد که همه میخوانش؟ اگه پر از ظلم و جوره که نمیخوانش. شما تو آیه داره میگه که صالحین اونقدر زیاد میشن که زمین رو به ارث میبرن. پس این چه اتفاقی قراره بیفته که در حالی که زمین پر از ظلم و جوره اونقدر صالح تربیت بشه که زمین رو به ارث ببرن؟ اینجا میخوایم ان شاءالله ساعت بعد در موردش سخن بگیم که آقا تاثیر علمی و عملی از این تدبیر خدا چیه؟ ببینیم خدا چی تدبیر کرده. بعد از خدا ببینیم که سیره علمی و عملی اهل بیت برای تحقق این آینده چیه. والحمد لله رب العالمین. صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.